سلام، من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. الان نزدیک 3 ماه با توجه به اتفاقات دردناک و اعدام‌های ناعادلانه و جنایت‌های اخیر تا اطلاع ثانوی حال همه ما خوب نیست و روزها تلخن و همه خبرها بدن تا وقتی اون خبر خوبی که هممون منتظرشیم به گوشمون برسه. ولی تا اون روز ما ناامید نمیشیم، افسرده نمیشیم، گریه نمی کنیم، سرخورده نمیشیم، ادامه میدیم و در کنار هموطنانمون که کف خیابون دارن میجنگن تا آخر میمونیم. هر کس در حد خودش و به اندازه توانش. یکی با خوندن، یکی با طراحی، یکی با شعارنویسی، یکی با شعر گفتن، یکی فیلم گرفتن، یکی با منتشر کردن. مهم اینه که همه کنار هم متحد و یکی باشن. چون همیشه یه نیروی قدرتمند با بازوهای رسانه‌ای قوی میخواد این اتحاد رو بشکونه. نشکنیم، به هم حمله نکنیم، یکی باشیم و بریم ببینیم رسانه‌های مملکت با بودجه‌های میلیاردی از جیب مردم این روزهای تلخ چه جفنگیاتی بلغور میکنن. غمکش را اعدام نکنید، هشتگی که ترند شد و کاربران فضای مجازی پای آن از فضاسازی رسانه‌های بیگانه درباره اجرای حکم مجرمان مخل امنیت مردم نوشتند. اگه بحث کشیدن وسط باشه که شما خودتون علاوه بر غمکش، چاقوکش، باتومکش، هفتیرکش، اسیدکش، اسپریکش، کلدکش و خیلی چیزای دیگه کش هم هستید که متاسفانه به علت محدودیت این شبکه که من توش کار میکنم خیلی نمیتونم دقیق بهشون تا دسته اشاره کنم. عدالت رو ما امر محدود نبینیم. ما در فرهنگ اسلامیمون بعد از توحید هیچ مفهومی به گستردگی و فراگیری مفهوم عدالت نداریم. تعریف قدیمی رو میخواید بگیرید، تعریف ارسطویی را. البته این طعم شیرینی که شما از عدالت دارید به خورد جوونا میدید رو باید در مفاهیم فلسفی چنگیزخان مغول و اسکندر مقدونی و ابوبکر بغدادی جستجو کرد، نه ارسطو و سقراط و افلاطون. تربیت یعنی احیاء تمایلات عالی انسانی نفسانی. خدا رحمتش کنه، بزرگی این تربیت رو معنی کرد ایشون، احیاء تمایلات عالی نفسانی انسانی. حالا الان ازش بپرسیم معنی احیای تمایلات عالی انسانی نفسانی چیه؟ در جا دچار احیای تمایلات عالی انسانی اسهالی میشه. من دیداری داشتم چند هفته قبل در جمعه 4 ساعت با بچه‌های سمپادی. به خدا که نتیجه عکس میده. این کارا نتیجه عکس میده. بچهای تیزهوشان یهو ببینن یکی با 6 کلاس شده رئیس جمهور، به جای اینکه انگیزه بگیرن برای درس خوندن تشویق میشن به ترک تحصیلا. در مقابل انحرافات، در مقابل کجی‌ها مسئول باشه از هر گونه آسیب. ولی شما جامعه ارتباطات و اطلاعاتی که نمیتونید محدود بکنید و ببندید. این ارتباطات و اطلاعات وجود داره. حرف بسیار بسیار درسته، ولی خب قاعدتا اینو نباید رئیس جمهوری کشوری بگه که توش روی ماهواره پارازیت میندازن، فیلم‌ها رو سانسور میکنن، روزنامه‌ها رو میبندن و 90% سایت‌ها و پیام‌رسان‌ها و شبکه‌های اجتماعی رو فیلتر کردن. اشاره کردن به فرهنگ ما میتوانیم که این هم مسئله باز بر محور عدالته. فقط مشکل اینجاست که شما تواناییتون در انجام کارهایی که هیچ کشور نرمال و هیچ آدم عاقلی دنبال به دست آوردن اون توانایی نیست کلا. وگرنه در مسائل فرهنگی، هنری، اقتصادی یک جوری از ناتوانی سیاسی رنج میبرید که با هیچ ویاگرایی قابل درمان نیست. دانش بنیان یعنی جامعه‌ای که بتونه دانایی‌ها رو ضمیمه کنه به توانایی‌ها و کاری دانش بنیان ارائه دهد.
ولی حالا جامعه‌ای هم که دانش بنیان باشه خیلی فایده نداره تا وقتی مسئولای اون جامعه داعش بنیان باشن. اقتضایی رو من نمیخوام نفی کنم، یه جاهای اقتضایی باشه، ولی عمدتاً مصوبات باید هدفمند باشه و یک هدف مهمی رو نشانه بگیره. والا تنها هدفی که امثال شما باید نشونش بگیرید سوراخ توالته، ولی متاسفانه همونم بلد نیستی و ترکون زدیم به در و دیوار کل کشور. رفتم رباط کریم، گفتن اینجا یک نفر بیکار نیست. رفتم پاکدشت، گفتن ما یک نفر اینجا بیکار نداریم، افراد اینجا بیان. والا تنها حالتی که میتونه این حرفا درست باشه اینه که یا اسکلت کرده باشن یا منظورشون کار کردن شکمشون بوده. یه وقت آقای فلسفی خدا رحمتش کنه به طلبه ها میگفت طلبه ها این که خودتون رو منبر چی صحبت میکنید چی اراده کردید یک طرف قضیه است، ببینید مخاطب چه میفهمه. مخاطب بفهمه؟ من مطمئنم تو خودت هم یه بار بشینی پای تلویزیون سخنرانی‌های خودتو گوش بدی هیچی نمیفهمی، پا میشی میری دست به آب. واژه بازنشستگی حتما باید عوض شود. بازنشستگی از این واژه‌اش خودش نشستن و منتظر موندن برای یک روزهای دیگه است. اصلا بازنشستنش مشکله، اونو عوض کنید. خب استارتشو بزن دیگه. ما واقعا در زبان و ادبیات فارسی در کنار لغتنامه ده خدا یه لغتنامه خلا هم نیاز داریم که نوشتنش فقط کار خودته. 45 ساله طرف بازنشسته میشه، 50 ساله بازنشسته میشه، میشینه تو پارک میگه من که میدونید بازنشسته هستم. اینا همون فرهنگاییه که اینا در واقع از همون ابتدایی لفظ خودش یک بار فرهنگی داره. خب اونی که 45 سالگی بازنشسته میشه یعنی از 15-16 سالگی داشته عرق میریخته کار میکرده، شغلش رو منبر رفتن و زر زدن نبوده که بعد از 80 سال نیازم به استراحت نداشته باشه. فارغ التحصیل اینم از اون واژگان عجیبه. فارغ التحصیل دیپلم میگیره، لیسانس میگیره، فارغ التحصیل. فارغ التحصیل چی میگی؟ خب برای توی 6 کلاس سواد که تجربهش نکردی و ذهنیتی براش نداری بایدم عجیب باشه. به جاش برای ما و 90% دنیا هم چیزایی مثل محاربه و اعدام و فساد فی‌الارض عجیبن، در حالی که شما روزی 3 بار ازشون استفاده میکنید. منتهای مراتب در کنارش یک سری واژگانم قابل توجه بعضی از عزیزان مثل جناب آقای دکتر حداد عادل. پای اونو وسط نکش خدایی، بذار حلیمشو بخوره. تو این اوضاع بیپولی و بحران اقتصادی میاد 4 کلمه جفنگ جایگزین بازنشسته و فارغ التحصیل میکنه، 3 برابر کل سهام مایکروسافت و اپل بودجه میگیره، ازتون دودش میکنه میفرسته هوا. چقدر برای روشنگری تلاش میکردن در کشور، بزرگان همینطور. الان شما مثلا از خیلی از این آقایون بزرگان فرهنگی کشور کجا؟ آقای حداد کجاست؟ یعنی نمیدونی؟ پای منقلن دیگه. بعضی از دوستان روحانی و طلبه ما انگیزه تبلیغ، انگیزه ترویج و انگیزه چیز نداشتن. تازه انگیزه چیز نداشتن و با این شدت نصف مملکت رو به چیز دادن؟ خب اشکال نداره، به جاش مردم دارن تمام تلاششون رو میکنن که هم برای اونا هم برای شما انگیزه ایجاد کنن. انگیزه فرار و خرید سوراخ موش. بی شوخی؟ نایب رئیس مجلس در نطقی گفت از تبادلات اقتصادی کشورهای همسایه استقبال می‌کنیم، اما بر سر تمامیت ارضی ایران با کسی شوخی نداریم. بله، سر اون دریای خزر و خلیج فارس و منابع گازی و نفتی هم شوخی نداشتن و کاملا جدی و با قاطعیت و جدیت تمام دادنش به روسیه و چین و قطر. سخنگوی وزارت امور خارجه گفت ایران با تهدید امتیاز نمیده. فقط رفاقتی. به جای تلاش برای فهموندن عین یه قاطر که میخواین ازش سواری بگیرید در رفاقت و دوستی وارد بشید، امتیاز که چی؟ باهاتون قرارداد 25 ساله محرمانه هم میبنده، دار و ندارش و 6 دوی میزنه به اسمتون. انتقاد کجدار و مریض ایران از موضع چین درباره مالکیت جزایر مورد مناقشه با امارات. تهران میگوید موضوع قابل مذاکره نیست. یعنی اونی که به شما نریده بود کشور دوست، برادر و همپیمان چین دریده بود که اونم آفتابه رو گرفت روتون. وزارت خارجه ایران با پرهیز از کلمه احضار گفته که در دیدار با سفیر چین ضمن ابراز ناخرسندی شدید ابراز ناخرسندی کرده. اونم نه خیلی شدیدا، تو چهرهش میشد خوند. یعنی قیافش اینجوری بوده، اینجوری شده. حالا کلمه دیدار که خوبه، با توجه به نوع رابطه بزن در روی که این ابالهه با اربابان چینیشون دارن، باید در بهترین حالت به جای دیدار از وان نایت گفتگو استفاده میکردن. به هر حال مغز که ندارن. عین انی که از سیفون میترسه اینا هم از چین میترسن. نورالینک مجوز کاشت تراشه مغزی بیسیم در انسان رو از سازمان غذا و داروی آمریکا FDA دریافت کرده و گفته ما معتقدیم با فناوریمون میتونیم حتی بینایی کسانی که نابینا به دنیا آمدن رو هم درمان کنیم. ای بابا چه فایده اگه قرار رو مغز قرار بگیره؟
به در کشور ما نمیخوره اینجوری. یه چیزی بسازید بشه حماقت کسایی که از بد و تولد کله پوک به دنیا اومدن رو درمان کنه. کیا موافقین من این دوتا رو به دوتا لپ دکتر بشیر بزنم؟ آقا من که رفتم، ولی وصیت میکنم تمام چکامو ایشون پاس کنه. 1 2 3. ای کاش برق 240 ولت شهری رو بس میکرد به اون لپاش. واقعا این بشیر شیطون بلا داره حیف میشه تو ایران. با این استعدادی که داره اگر آمریکایی جایی بود الان به جای این میمون بازیای صدا و سیمایی میتونست تو آزمایشگاه ایلان ماسک به پیشرفت علم و دانش کمک کنه. آقای ماسک در رونمایی از تازه‌ترین نسخه این تراشه که روی مغز میمون سوار شده نشون داده که چطور تونستن به میمون امکان بدن که با ذهنش روی صفحه کیبورد کلیک کنه. همین دیگه، مشکل همینجاست که رو میمون دارید آزمایشش میکنید. اگه روی خر آزمایشش میکردیم ما یه امیدی به اصلاح اوضاع مملکت داشتیم که دیگه تو عصر علم و فناوری و تکنولوژی کسی دغدغش این چیزا نباشه. یکی از هموطنانمون سوال پرسیدن که اگه به عروسی هایی که آهنگ با صدای بلند میذارن بریم کار حرامی کردیم یا نه؟ من نمیدونم کدوم خری آخه همچین برنامه‌ای رو ساخته و کدوم خری حاضر شده توی همچین برنامه‌ای شرکت کنه و سوال بپرسه. و از اونا بدتر کدوم خری حاضر شده همچین خری که توی همچین برنامه همچین سوالی رو میپرسه دعوت کنه مراسم عروسیش. جواب جای وحیدپور عزیز. مجالس و عروسی هایی که میدونم الان تبلت دست گرفتین و افکت صدای کامپیوتر انداختید روی تصویر، اسم برنامه رو هم یه جور انتخاب کردین که مثلا خیلی فضا رو پیشرفته و علمی نشون بدین، اما متاسفانه باید بگم که این کارتون مثل این میمونه که یکی رو آفتابه مستراح لوگوی شرکت اپل بچسبونه بعدم صداش کنه آی واش. اون چیزی که مورد سوال هست آهنگ های مبتذله، آهنگ های مناسب مجالس خوشگذرانی و عیاشیه. هم گوش دادن اون آهنگ ها و هم شرکت در مجلسی که اون آهنگ ها درش پخش میشه از نظر شرعی جایز نیست. تنها جای دنیا که در حماقت و خریت و عقب گرد پیشرو و طلایه دارن. میخوام عمل جراحی بینی انجام بدم ولی دکتر خوب بیشتر مرد هست، آیا حلاله یا نه؟ خیلی خوب، جواب جالبیه. شاید خیلی هم امروز درگیر این مسئله هستند و جوابش رو باید بشنویم. آره همه درگیر این مسئله. خب عمل دماغم که سوراخ داره، از دید اینا هم که هر چیز سوراخداری تحریک کننده است، پس حرامه. 2 برابرم حرامه چون 2 تا سوراخ دارم. مثل اون آقای علی کریمی که کاخ داره رفته خارج از کشور، اونجا پیامک میده، معلوم خودش البته نمیده که صفحه‌شو فروخته، عده‌ای براش مینویسن چون سوادی نداره که بخواد بیاد این بحثا رو بنویسه یا بگه و اینها. حالا علی کریمی که نیازی به فروختن چیزی نداره، ولی اینکه آدم صفحه‌شو بفروشه باز سگ شرف داره به اینکه آدم خودشو بفروشه. مثل برخی از این افرادی که تحت تاثیر هیجانات و احساسات اومدن تو خیابون‌ها و واقعاً اطلاع درستی از مسائل نداشتن. سوال که میکنن ازشون از بعضی از این بازداشتی‌ها، یعنی حتی مثلا بعضیشون اسم رئیس جمهور کشور رو هم نمیدونستن. آخه منطقی هم فکر کنید دونستن اسم آدمی که بود و نبودش هیچ فرقی نداره و حتی وزیر اقتصادش هم قبل انتخابات همینو میگفته، چه فایده‌ای داره؟ میده که حالا من یه چیز جالب‌تر بهتون میگم، برای مردم هم احتمالاً خیلی جذابه. اگر دولت آینده هیچ اقدامی انجام نده، سال بعد تورم حتما 10-15% پایین‌تر از امسال خواهد بود. الان طی 2 سال اگر عنبرنثارا رو میذاشتن پشت میز ریاست جمهوری دلار ارزونتر بود. رکورد شکنی تازه ارز و طلا در ایران، دلار از 37,000 تومان گذشت، سکه 18 میلیون شد. البته این مال الانه که ما داریم متن مونولوگ رو ضبط میکنیم. طی این 2 روزی که طول میکشه تا برسیم به پخش، ممکنه قطار حرکت پیشرفت پرپکان، دو چیچی کنان، ایستگاه 40,000 تومان و 20 میلیون هم آنگوزمان کنه بره.
جان چطوری خوبی؟ قربونه. چی بگم؟ خوب که هیچ کس خوب فکر نیست. نمی‌کنم ولی کسی خب این روزا خوب باشه. دیگه تو البته میگم چون میخندی موقع مونولوگ، هم تو هم باقی برای بچه‌ها و فیلم بردارا و میکاپ آرتیست و بچهای بند و اینا خیلی ممکنه بگن آقا چرا میخندی؟ برای مبارزه با دیکتاتوری بیاین دیکتاتور نباشیم. بیاین بذاریم هر کس هر جوری که است باشه، چون میدونیم که ته دل همه اینایی که توی استودیو هستن، همه ماها، همه ایرانی‌ها، هر جای دنیا میتپه برای هموطنانمون داخل کشور، اونایی که کف خیابونا دارن با ظلم و جور و جنایت مبارزه میکنن. 100%. حالا جدا از این قضیه، این صحبت‌های پرپکان و دار دستش با اون همتای چینیش هم که نبود، معاون نخست وزیر بود، خیلی سر و صدا کرده. میدونی چرا؟ به خاطر اینکه وقتی خبر حالا مثلا اصلا حالا ناخرسندی رو اعلام کرده بودن، نه شدید و لحن بود، نه محکوم کردن بود، نه تو دهنیزن، با جاهای دیگه دیدی که چجوری میگن. با اینا گفتن ناخرسندیم. بعد نکته جالب اینجاست که رئیس جمهور که صحبت کرده بود با طرف، هیچ جا، هیچ وبسایتی، حتی خود وبسایت ریاست جمهوری هم ویدیوی صحبت‌های پرپکان با طرف چینی رو نذاشته. ویدیو هست ولی لاین صداشو، چون لاین داره دیگه، لاین‌های صداست، لاین مثلا صدای دست زدن اینا، لاین صدا رو حذف کردن. شاید خیلی ناخرسند بوده، نخواسته همه. آره دیگه، احتمالاً یه چیزی گفته که اینا گفتن بذار اینو حذفش کنیم، به ریسکش میارزه، اینو حذف کنیم بنویسیم هر چی دلمون میخواد. اصلا کلا ببینید، اصلا ویدیو رو ببینید، هیچ چی نیست. این خرخرا چی بود؟ این دوربیناست دیگه، دوربین خبرنگارا. آره انگار دارن برف پارو میکنن، ولی دوربین خبرنگاراست که اون پشت نشستن. صدای اینا هست، صدای اونا هیچ کدوم نیست. اصلا کلا تا آخر ویدیو هیچ صحبتی، میگم دیگه معلوم نیست چی گفته، چی بلغور کرده، چی آنگوزمان کرده که کلا گفتن حذفش کنید. لبخونی هم نتونستی بکنی. ولی ما پیدا کردیم. ما صدای اصلی رو پیدا کردیم. بگو ببینم. ببینیم. ای مگس چیز ببخشید، ای من به فدای اون قد و بالای شما، ای من به فدای اون چشم تنگ شما. شما میری توی جلسه یه چیزی میگی، 1000 تا مشکل واسه ما ایجاد میکنی، ما که حرفی به شما نمیزنیم که. ای قدم تخم شما روی چشم ما، چیز ببخشید قدم شما روی تخم چشم ما. هر جا هر چی میخوایم بگیم، فقط علنیش نکنیم عزیزان دل. ای من به قربون این 7 نفر برم، 7 نفرن، 6 نفر، 6 نفرن، بله. نهار خوردین شما عزیزان؟ تعارف نکنید. یعنی تازه فکر کنم باز من ملایم‌تر از اون چیزایی که اونجا احتمالاً ارائه کردن، آره اون چیزایی که رد و بدل شده و اونا، اونجا دیگه همه نوع مالشی بوده برای اینکه مشکلی پیش نیاد. متخصصان این نوع مالش هم بچهای چیز میزن. متهم جرمش چیه؟ تخریب اموال عمومی. چه اموالی؟ 35 سال حبس تعزیری. قربان من فقط 2 تا مش زدم توی تابلو. برو خدا رو شکر کن، تابلو ورود ممنوع بوده. به صد آشغال اگه زده بودی که ابد میدادم. من صد آشغال مثل ناموسمه. این یکی چی کار کرده؟ هیچی، یه مقدار از اموال عمومی مردم صیانت کرده. چه مقدار؟ حدود 3000 میلیارد ناقابل. تبعیدش کنین. به کجا؟
شما همونی نیستی که هفته پیش تو اتوبان به جای بوق زدن واسه ماشین جلویی 7 تیر کشیده بودی؟ بله جناب قاضی. خب 38700 تومان جریمت کردم، کافی نبود؟ باز وسط خیابون تیراندازی کردی؟ نه آقای قاضی، این دفعه آب بازی کردن گرفتنش، آب پاشیده به نامزدش. چی؟ آب بازی تو پارک؟ از شما بعید برادر. نه آقای قاضی، آب خالی نبوده، با اسید قاطیش کرده بودم. آها، اسید پاشی. خب اون مگه کار یه سری عناصر ناشناخته نبود که ما همه هیچ وقت نفهمیدیم کی بودن؟ نه آقای قاضی، من خودم بودم. چرا حرف گوش نمیدی؟ مگه نمیگم اون ماجرا کار یه سری عناصر ناشناخته بود که ما هم هیچ وقت نفهمیدیم کی بودن؟ بله آقای قاضی. خب دیگه پرونده مختوم است. این همون محاربه است؟ بله، با چاقو یه نفر رو مجروح کرده. چاقوی ناخونگیر بوده. فرقی نداره دیگه، کیو زدی حالا؟ منو اوخم کرده آقای قاضی. اوخه عجیجم، کجا تو اوخ کرده؟ اینجا مجیزش کرده. اشکالی نداره عمویی، الان میگم اعدامش کنن، بیا بوسش کنم خوب شه. شکوه جان بیا برای بچه یه آهنگ بخون دردش یادش بره. وطنم ای شکوه پا بر جا، چیز میزا خب شادی خانم، برای این هفته بخش سوژه یاب میدونی که خب خیلی از هنرمندا، خیلی از چهره‌های شناخته شده کشورمون، به خصوص حالا هنرمندا، تمام تلاششون رو میکنن که در کنار هموطنان ما در داخل کشور باشن، به همون روشی که میتونن، به همون روشی که در توانشون هست، با خوندن کارهای زیبا، آثار تاثیرگذار یا حالا هر حرکت دیگه. یکی از کارهایی که توی هفته گذشته منتشر شد و خیلی هم زیبا بود، کار یکی از رفیقای قدیمی من، یکی از هنرمندان خیلی کاردرست و توانمند کشورمون بود که الان هم ارتباطمون باش برقرار، هومن جاوید. به افتخارش. سلام. خیلی خوش اومدی هومن جان. چطوری هومن جون؟ ارادتمندم، ممنون از شما دوستان، خیلی خوشحالم که در خدمتتون هستم. کار بسیار زیبایی بود هومن جان. میشه بگی که ایده شعر و موسیقیش از کجا بود و چطور؟ بله، البته این کار که قبلا در آلبوم تشکیلات موازی گروه کیوسک دوستان عزیزم آرش صبحانی، علی کمالی و شهروز مولایی، این کار قبلا توی آلبوم تشکیلات موازی سال 2013 اگه اشتباه نکنم اومده بود بیرون. منتها اتفاقی که افتاد این که با توجه به اینکه این وقایع جدید و اتفاقاتی که میفته، خصوصا بحث هموطنان آزادیخواهمون که تو زندان هستن و بیگناه بازداشت شدن و این بزرگترین دغدغه ماست در این روزها، من این آهنگ رو با اجازه بچه‌ها دلم خواست که بازخونیش بکنم و با آرش تماس گرفتم، گفتم که این اجازه رو دارم. آرش هم گفت حتما. و خلاصه ما خیلی موسیقی رو در واقع کارش نکردیم، یعنی موسیقی همونی بود که بود، تنظیم رو کارش نکردیم، یه کوچولو حالا تایمینگش رو کوتاه‌تر کردیم با توجه به اینکه خب الان دیدین موسیقی باید خیلی سریع لپ کلام رو بگه و مردم میخوان در جریان اتفاقات قرار بگیرن. یه ذره تایمینگش رو کم کردیم و این کار رو در واقع پخش کردیم. اول میگم دوباره من بازخوانی کردم، تو چند تا لاین خوندمش، دلم میخواست که در واقع چند صدا باشه، حتی یه جاهای صدای خود آرش هم هست. خلاصه آره، یه ویدیو هم که قبلا هم در ایران همکاری کرده بودی با آرش و برا بچه‌ها، تو جزو خواننده‌های پرپاقرص گروه‌های راک بودی و همیشه همراهی کردی با بچه‌ها و در کنارشون بودی. این بار هم صدای فوق‌العاده زیبات روی این کار حس و حال دیگه‌ای رو بهش داده. کار ویدیوش چی؟ کار ویدیوش رو که البته اسم نمیارم از سازنده ویدیو، ولی خب در واقع که دوستان خوب ما هست، خیلی آدم با سلیقه‌ایه.
و خب کار رو براش فرستادیم و یک ایده رو گذاشت و بعد دیگه تایید کردیم که همین بره جلو و همین نتیجه شد که دوستان دیدن. با استفاده از عکس هایی بود که این عکس ها در واقع به نوعی دارن تو هر چند تا فریم یه فریم داره نشون میده که اون سوژه مورد نظر یا اون زندانی از تو اون فریم اومده بیرون و داره نگاه میکنه و دوربین هم که میچرخه این نگاهش داره دنبال میکنه، یعنی وقایع رو دنبال میکنه، یعنی توی کادر جا نمیگیره. یعنی اون زندانی و دلهای آزادیخواه و اون افکار بزرگ توی زندون جا نمیگیرن. فوق‌العاده زیبا بود. دمت گرم. واقعا ممنون از تو و همه هنرمندایی که تو این روزها کنار مردم هستن. اگه موافق باشیم با هم با اتفاق بله لطفاً. ببینیم با هم. دمت گرم هومن جون. مرسی. قربانت. مرسی. سیمای خاردار فرسنگا دیواره دلای آزاد تو زندون جا نمیگیرن مجازات جداییه وقتی گناه بیداریه دنیا تو خوابه دلای هوشیار تو زندون جا نمیگیرن تو برای من و من برای تو متهم ردیف اول متهم ردیف دوم دستاتو بسته بودن خاموش شد ستاره دلای روشن تو زندون جا نمیگیرن عشق اسیر گرداب رهایی سراب ادامه ترانه دلای دریایی تو زندون جا نمیگیرن یه شعر تازه یه روز نو متهم ردیف اول متهم ردیف دوم شادی خانم مهمون امشب. چه مهمونی؟ مهمون امشب یکی از زنان شجاع بله و سخت کوش وطنمونه که در زمانی که عضو تیم ملی هم بود در برابر ظلم و جور ساکت نبود. یار دبستانی من با من و همراه منی چوب الف بر سر ما بغض من و آه منی.
سوده لشکری. خیلی خوش اومدید. مرسی ممنون. موهات بلندتر نبود؟ چرا؟ برای همین بله در حرکت اعتراضی زدم، یعنی در واقع موم قیچی کردم. دمت گرم واقعا. دمت گرم، چون این اولین کار تو نبود برای مبارزه. تو ماشاءالله ید طولایی داری و پرحاشیه بودی و کلی هم سختی کشیدی توی زندگی برای رسیدن به آزادی، توی مسیر رسیدن به این خواسته‌ای که همه هموطنان ما دارن. چه خبر؟ هیچی، خبر که دیگه داریم میبینیم، در واقع از همه جای دنیا میشنویم، از داخل ایران خبرها رو میشنویم، از دوست و آشنا و فامیل میشنویم که خبرهای خوبی نیست، ولی خبرهای خوب در راهه. امیدوارم که اون روز خوب بیاد. یه سوالی به ذهنم رسید همون لحظه که داشتیم میومدی تو، داشتم فکر میکردم الان خب خیلی از بیننده هایی که دارن برنامه رو میبینن میتونن دوستای تو باشن. بله. کسایی باشن که تو تیم ملی در کنار تو ورزش میکردن. فکر میکنی الان اونا چه حسی دارن نسبت به تصمیمی که تو گرفتی؟ چون تصمیم کوچیکی نیست دیگه. تو چون ما مهمونای دیگه‌ای هم داشتیم که عضو تیم ملی بودن و از اون شرایط وحشتناک حالا داخل اردوها به کنار، این تصمیم بزرگ که دیگه من نمیخوام زیر یوغ این باشم و میخوام برم به سمت آزادی، این تصمیم بزرگیه که خیلی‌ها ممکنه نتونن مثل تو این کار مردد باشن. فکر می‌کنی چی فکر می‌کنن الان؟ اول یک پرانتز باز کنم که تیمی که من توش بودم، بچه‌هایی که در واقع فعال بودن، کریکت بازی می‌کردن، البته یه سری رشته‌های دیگه هم هست، ماها کاملا ناشناخته بودیم. ما کسایی بودیم که همونقدر تلاش می‌کردیم ولی دیگه برای اینکه ورزش نوپاییه دیگه. ما ورزش کریکت، ورزش راگبی، ورزش‌های این چنینی، حتی برای پسرها هم ورزش اونقدر شناخته شده ای نیست. چه برسه که بخش بانوان. بله، چه برسه که بانوان. دقیقاً. خب تلاشایی که ما می‌کردیم دیده نمی‌شد، واقعاً بهمون بها داده نمی‌شد. ولی اینکه بچه‌هایی که توی ایرانن و الان دارن منو می‌بینن، تنها چیزی که میتونم بهشون بگم، اول که فکر می‌کنم خیلی باید خوشحال باشن، چون اصلا کریکت رو کسی نمیشناخت، نمیدونست که ما توی ایران کریکت داریم. خب خیلی فکر کنم بهشون این امید میده که اون تلاشایی که کردن داره یکم دیده میشه، یکم صدای ماهایی که ورزشکارای ناشناخته و خاموش بودیم داره بلندتر میشه. و فکر میکنم که میخوام بهشون بگم که تلاش کنن، ناامید نشن، دل سرد نشن، دقیقاً غم زده نشن. دقیقاً. و وقتی که از ایران من اومدم بیرون متوجه شدم که، چون من وقتی داخل ایران بودم فکر می‌کردم خب کریکت اوکی بر ما نیست، ما نمیتونیم بهش برسیم، ولی الان که بیرونم دارم میبینم که نه، همه ورزش‌ها میتونه جایگاهی داشته باشه و تو باید تلاش کنی و باید اون چیزی که میخوای رو برش قدم بذاری. هر چقدر که جلوی تو صد میذارن، هر چقدر که تو رو میکشن عقب، بیشتر بر جلو. تو فکر میکنی که دلیل این که به اون نتیجه رسیده بودی که ما تو کریکت به هیچ جا نمیرسیم چی بود؟ این صدا چی بودن؟ این صدایی که میگی؟ مسئولین. اول که مسئولینی که به تو هی اینو میقبولن که حالا کجا میخوایم برین، حالا مثلا ایران فلان تیم رفت، فوتبال مثلا رفت چیزی نگرفت، بسکتبال رفت مثلا. بذر ناامیدی رو در واقع تو نگاه کن، مربی تیم ملی به جای اینکه امیده، یعنی اینو واسه هر کی تعریف کنی فکر کنم شاخ در بیاره که مربی تیم ملی به جای اینکه به بازیکن‌های تیم ملی امید بده و بگه برین هر کاری میتونین بکنین موفق بشین، میگه ولش کن، بقیه رفتن چیزی نشدن شما هم چیزی. یعنی ببین چه جوری اونایی رو که با شور و عشق و امید و توانایی و انرژی اومدن ورزش. تو فکر کنم جزو کسایی هم بودی که فقط کریکت نبوده، کلی ورزش دیگه ای هم. من کلا تربیت بدنی خوندم. خب از بچگی که کلا ژیمناستیک، شنا، کلا در و دیوار بالا میرفتم و خب ورزش خیلی دوست داشتم. بعدم که این موقعیت برام پیش اومد که خب البته من قبلش هم فوتسال بودم، هندبال بودم، ولی تو کریکت اینجوری بود که چقدر قشنگه، چقدر جالبه، جدیده، من میتونم پیشرفت کنم، من میتونم تو این رشته بیام بالا.
ولی آره متاسفانه میگم بیشتر از مربی مسئولین بودن که ما رو در واقع پوش میکردن به عقب که مثلا حالا بذارین، حالا ببینیم بودجه چی میشه. حالا من یه سوال دیگه ازت میپرسم که بارها و بارها توی شبکه‌های تلویزیونی، توییتر، اینستاگرام این ور اون ور راجع به صحبت کردن که آقا این حجاب محدودیتی نیست، مشکل نیست، ورزشکار میتونه ورزش رو انجام بده بدون مسئله. شما به عنوان یک ورزشکار، چون ما میدونیم که مثلا ورزشکاران زن، فوتبالیست، هندبالیست، حالا ورزش شما یا هر ورزش دیگه، اینا رو توی 6 لایه ملافه میپیچن و فقط مثلا دست و صورتشون پیداست. این آیا راحت ورزش کردن باش؟ نه. چیکار می‌کردی تو وقتی که این لباسا رو و لباسای فکر کنم سایز بزرگتر هم مثل این که دقیقاً می‌خواستم همین بگم. مثلا شب قبل از مسابقه که به ما مثلا لباس و اینا رو نمیدادن، دقیقاً یه شب قبل از اعزام یا یه شب قبل از مسابقه بیاین اینا لباسای شماست. مثلا من که XS یا S بودم به من M میدادن، یه بار به من L دادن، لارج. آره لارج دادن و من میدونستم و خودم سوزنخ برده بودم. این عجب. اصلا ما شب مسابقه برنامه داشتیم که همه سوزنخ میدوختیم و من اومدم حالا شلوارم که خیلی هم گشاد بود و اومدم حالت دادم، حالت دمپا گشادش کردم. فرداش نمیذاشتن من مسابقه بدم چون که دمپا گشاده، مدل داره و تو اجازه نداری. ای وای. مسابقه نتونستی؟ دادم، مسابقه رو دادم ولی با دعوا، با فشار روحی نابود. با کی بازی داشتین؟ نه داخل ایران. مسابقات کشوری بود. آره. مسابقات خارج از کشور هم داشتین؟ آره ما 3 دوره اعزام داشتیم به مسابقات آسیایی ولی متاسفانه منو هیچ وقت اعزام نکردن. یعنی من کسی بودم که ببخشید دستم نه مشکل نداره. من کسی بودم که یه شب قبل از اعزام یا 2-3 شب قبل از اعزام حذف می‌شدم. به خاطر اینکه من نه نماز میخونم، نه حجابم رو رعایت میکنم، همیشه معترضم، همیشه براندازم. حجاب داشتی اصلا؟ تو توی زمانی که توی تیم ملی هم بودی اون حجابی که بقیه رعایت میکردن من تو هیچ کدوم از عکسات ندیدم که رعایت بکنی. یا کلا بوده یا یه چیزی. خب میدونم که حراست همیشه در کنار تمام اعضای تیم ملی، چه خارج از کشور، چه داخل کشور، چه تو اردوها هست. عکس میگیرن، فیلم میگیرن. ما تو صدا و سیما هم داشتیم. آره دیگه جاسوسه دیگه. حالا ما میگیم بهش حراست الکی. اینا در واقع همه جا هستن. میخوام ببینم شما این تست میکردین، میدیدینشون؟ آره اصلا به اسم حراست معرفی میشدن و این ترس رو توی دلتون میذاشتن که فلانی اومد، خانم فلانی داره میاد. خانم بودن؟ آره. آقا هیچ وقت به عنوان نه مثلا ما اگه تمرین داشتیم یا اردوهای تیم ملی بیرون بود و آوتدور بود، آره مثلا مرد می اومد چک میکرد میرفت، ولی بیشتر زن بودن چون بنا به قوانین خودشون فساد. آره فساد خانوم میفرستادن. ولی خب میگم کاملا تحت فشار روحی که خانم فلانی میاد، نماز خوندی، خانم فلانی داره چکت میکنه. خانم فلانی چه جوری چیز میخواد بکنه؟ چک میخواد بکنه که تو خوندی یا نخوندی؟ 6 تا چشم همه جاش داره. ولی یکی از در واقع راهکاراشون این بود که بچه‌هایی که فکر میکردن میتونن و در واقع جذب میکردن به خودشون به عنوان جاسوس، که همین کاری که الان میکنن، بیاین اطلاع بدین. الان دیگه رسما اعلام کردن بیاین هموطنانتون رو اعلام کنین، لو بدین. جاسوس سازی میکنن، کارخونه جاسوس سازی، اون لانه جاسوسی همین خودشون بودن. حالا از این حرکت اعتراضیت گفتی، بعضی تو خونه موهاشونو زدن، بعضی روی استیج اگه هنرمند بودن. تو کجا زدی؟ من روبروی پارلمان هلند. Ja, ik word vermoord. Zoals die meisjes, zoals al die andere vrouwen en andere mannen. شب قبلش من یکی از دوستام از داخل ایران بر من عکسای فرستاد که توی اعتراضات کتک خورده بود و چشش، بدنش، همه اینا کبود بود و وقتی من این عکس‌ها رو دیدم دیوونه شدم. اصلا فکر می‌کردم خب من الان اینجا نشستم، من دارم چیکار میکنم، من به چه دردی میخورم. و اولین در واقع تجمعی بود بر در واقع بر اعتراض، من اونجا بودم و خب چند نفر قیچی آورده بودن که موهاشون رو در واقع داشتن میچیدن. در واقع این به نظر من نشانه غم نیست، نشانه اعتراضه. و خب منم
اصلا اون لحظه فقط صورت دوستم جلوی چشم بود و این کار انجام دادم. همون اوایلم بود نه؟ دقیقاً روز فکر کنم دوم سوم بعد از شروع اعتراضات بود. داره یه سر بریم به اتاق فرمان، برمیگردیم دوباره. سوده عزیز، زن شجاع و قهرمان، از تجربه های تلخت بگو توی اردوها و توی تیم ملی. تجربه های تلخ، به خصوصی ترین چیزی که بهت گیر دادن کدوم بوده؟ اول که همش تلخه متاسفانه. به خصوصی ترین چیز البته این از تیم شهر خودم که وقتی برای استان بازی میکردم شروع شد و بعدم که حالا میری مراتب بالاتر ادامه دار میشه، به خاطر اینکه یک رفرنسی براتون میدن. دوست پسر داری؟ رابطه داری؟ این کیه میاد دنبالت؟ اون کیه میاد دنبالت؟ یعنی تا اینجا هم چک میکنن بله. که تو دوست پسر یا حالا دوست دختر هم نداشته باشی؟ دوست دختر که اصلا با دوستام، یعنی مثلا با هم تیمیم، اگه ما روی تخت میخوابیدیم که با هم موبایلمون رو چک کنیم بخندیم بگیم، فردا در میومد که اینا هم جنس بازن، اینا مشکل حراستی دارن. و آزارهای انواع آزار، همه نوع آزاری رو در واقع کلکسیون آزار بوده دیگه. تحقیر، آزار، تحقیر، ناامیدی. اینم یکی از چیزاییه که با توجه به اینکه من خودم توی یه فضایی کار کردم که حال و هواش همین جوری بوده، معمولاً اونایی که از همه تندروترن و میان مثلا محکوم میکنن این کارو نکن اون کارو نکن، از همه فاسدتر هم همونان. معمولاً یواشکی مثلا میگن تماس بگیر یا شماره میدن یا مثلا میخوان زنگ بزنن. میدونم که مثلا بعضیاشون مثلا شماره ها رو پیدا میکنن، مثلا نصف شب مثلا زنگ میزنن، پیام میدن. شده؟ به مثلا آره من تلگرام برام سیکرت چت میفرستاد مدیر در واقع هیئت کریکت که چی؟ عکس بده، عکس از خودت بده. خب بعد تو چیکار میکردی؟ من میخوام برم فلان شهر هتل برات میگیرم بیا. خب من اولش خیلی گیج بودم که داستان چیه دقیقاً. فکر میکردی اینو میتونی به کی بگی؟ اول فکر میکردم ازش باید سوء استفاده کنم راستشو بخواین که بتونم بچهای تیمو به یه نقطه‌ای برسونم، یعنی چون ما باید اعزام میشدیم، اسپانسر نداشتیم، پول نداشتیم، شرایط خیلی سخت بود و من فکر می‌کردم اوکی من بگم به این اوکی که بتونه اسپانسر شه، بتونه پول بده و تا یه جایی مثلا شروع می‌کردم جواب دادن، بعد دوباره اینجوری بودم که خب داری چیکار می‌کنی، این درست نیست. ولی من خب میگم سیکرت چت بود، ولی با این حال من اینو اطلاع دادم. اطلاع دادی؟ بله من اطلاع دادم به همون حراست و اونا خودشون اومدن سراغت. خودشون مسیج زدن. هتل بهتری میگیریم. هتلش خوب نبوده. ولی چیزی که بود سکوت کن، ساکت باش. سکوت کن. حالا ما پیگیری میکنیم، حالا فعلا چیزی نگو، نه مثلا مدرک داری چیزی داری. سیکرت چت هم بوده که آره سیکرت چت بود و متاسفانه یعنی برای اون شما رو تحت نظارت نداشتن که امنیتتون رو حفظ کنن. نه. اگه شما دوست پسر داشتی یا اگه داشتی چت می‌کردی با دوستت اینا مشکل بود، نه اینکه یک نفر آدمی که نشناسن خطرناکه دیگه. آدم خودشون باشه مشکل نداره. چیزی که واسه من جالبه اینه که تو به عنوان یک زن ایرانی که سالهای زیادی از عمرت رو، چند سالگی از ایران اومدی بیرون؟ من 4 ساله. خب مثلا تا 20 سالگی حداقل ایران بودی دیگه و این تجربه تلخ حجاب اجباری، محدودیت اجباری، بازخواست شدن رو داشتی. و خب خیلیایی که تو این شرایط بزرگ شدن هر چقدر حالا دیده باشن خارج فرق میکنه، اروپا یه چیز دیگه است، تا تجربهش نکنن نمیفهمن که چجوری همچین اتفاقی، همچین شرایطی رو برای یه جمعیت محدودی بین مثلا خلیج فارس و دریای خزر در نظر گرفتن. در کل دنیا اینا فقط باید این شرایط وحشتناک رو داشته باشن. اون لحظه‌ای که اومدی بیرون، اون روزای اول واسمون تعریف کن. اولین بار که راستشو بخوام می‌خواستم روسریمو بندازم، اینجوری بودم که یه دقیقه مینداختمش، میترسیدم میذاشتمش، دوباره یه دقیقه مینداختمش، نگاه میکردم، قشنگ معذب بودم. من اون تمام حسا رو اون لحظه
تجربه کردم. ترس، نمیدونم، ناامنی، خجالت، آزادی، تمام اینا رو تجربه کردم و بعد از یه چند لحظه‌ای که حالا این روسری افتاده بود و من احساس کردم خیلی عادیه، نگاه نمی‌کنن و این رفته رفته به من احساس قدرت داد. من احساس قدرت کردم در نهایت که برای همینه که دلت میخواد بقیه دقیقاً هموطنات هم این طعم شیرین آزادی رو بچشن. دقیقاً. تو انسانی و تو با شرفی. چون یه نکته رو باید در نظر بگیریم، همه ایرانی هایی که خارج از کشورن از اون ظلم و دیکتاتوری فرار کردن، حالا به دلایل مختلف. یکی پدر و مادرش، یکی خودش، یکی ازدواج کرده، یکی می‌خواسته درس بخونه، یکی می‌خواسته کار بکنه، یکی اصلا می‌خواسته فرار کنه از این شرایطی که ورزشکار بوده. ولی خب همه اینها از یه شرایط سخت اومدن. بعضیاشون هنوز قلبشون برای هموطناشون میتپه و برای اونا کاری رو انجام میدن. خیلیاشون هم ممکنه رفته باشن دنبال زندگیشون. یعنی عین 7-8 میلیون ایرانی که خارج از کشوره، همه این 7-8 میلیون الان نگاهشون مثل ایشون نیست. و چه خوب که این اتحاد و این همبستگی و کنار همدیگه بودن رو حفظ بکنیم. با حمله کردن به همدیگه به دلایل مختلف باعث نشیم که این اتحاد از هم گسسته بشه، دلسردی و افسردگی جاش رو بگیره. این به نظر من یکی از مهمترین نکاته و تو این راه خیلی تلاش کردی و دمت هم واقعا گرم. خاک این گندم تو خیابونه، خوشه خشم من و تو تشنه بارونه. حق ما کم نیست، زانوی غم نیست، قلب ما که دور از هم. اون جنگی که میگی، اون تلاشی که میگی، چجوری ادامه پیدا کرد وقتی اومدی؟ الان تو دیدم که درگیر هستی، خیلی فعالیت میکنی. میگم من تجمع‌های ایرانیان خارج از کشور واقعا ستایش میکنم. خیلی خوبه دغدغه تو مردمت باشه و بخوای برای اونها یه کاری کنی. و در کنار اون من احساس میکنم که اگر البته این انقلابی که داره واقعا پیش اومده و داریم تو جریانشیم، خیلی قشنگه که آهنگساز، خواننده، یعنی هر هنرمند، ورزشکار، همه دارن در کنار هم تلاش میکنن و یک چیزی رو نشون میدن. و خب من خودم فکر کردم که چیکار کنم که تاثیرگذار باشه بیشتر رو جامعه در واقع غیر فارسی زبان. خب من البته ورزشکارم ولی فکر کردم که با هنر اینو نشون بدم و یک گروهی رو تشکیل دادم و یه سری بچه‌هایی که دانشجو هستن، بچه‌هایی که حالا جوونن، همه حتی سن بالاتر هم داریم که اینا به این گروه در واقع جوین شدن و ما پرفورمنس اجرا می‌کنیم. حالا مثلا هدف گذاری میکنیم کجا بریم، چه چیزی بیشتر میتونه تاثیرگذار باشه، آیا وسط شهر این کار انجام بدیم که تاثیر رو روی مردم بذاریم، آیا بریم جلو پارلمان، وزارت امور خارجه یا جلو سفارت ایران. خب یه سری کارهای انجام دادیم و واقعا هم بازخورد خبری خوبی داشته توی خبرگزاری‌های هلند و امیدواریم که بتونیم با این کارمون یک تأثیری در واقع روی جامعه هلند داشته باشیم، روی ایرانی‌های خارج از ایران داشته باشیم که انگیزه رو بدیم که میتونید یه جور دیگه هم اعتراضتون رو نشون بدید و چقدر خوبه که ما سطح آگاهی رو توی جامعه غیر ایرانی هم ببریم بالا که بدونن چه اتفاقایی داره میفته. و به نظر من دیکتاتوری، ظلم مثل یک ویروسه و اگه الان جلوشو نگیریم پیش شما هم میاد. بسیار عالی، بسیار عالی. دمت گرم از اینکه مهمون برنامه ما بودی. کلی حال کردیم. امیدوارم که همیشه موفق باشی. مرسی. و یه روزی تو ایران آزاد روی سکوهای قهرمانی ببینیمت. مرسی. خیلی ممنون از
حالا ما برای بخش موزیک هم یه مهمون ویژه داریم. به به. بله. رامین دوست عزیز عزیز. کینگرام، رامین سید امامی فرزند کاووس سید امامی از فعالان محیط زیست که اون هم ناجوانمردانه قربانی این جنایت و دیکتاتوری شد. مهمون برنامه ماست و یکی از کارهای زیباش رو برامون اجرا کرده. خیلی ممنون. با هم میشنویم. آخرین بار که تو رو دیدم زیباتر از هر وقتی، بیرحم‌تر از هر وقتی، آسی بودی و سرکش درست مثل یه اسب وحشی. تو واسه همیشه میرفتی و منم عین مجسمه سنگی. حالا وایسادی رو به رو بدون بوسه، بدون نرو این بار. بیهوده بی تو گذشت اون همه روز و ماه و سال. ببین بعد این همه سال هم قد 100,000 تا چشم بدون حتی یه پر تو چشامون نگاه داریم، انگار 100 سال تنهاییم. بیا باز اهلی کنیم همون، تو هم آغوشه داره فریاد میزنه منو. ببین منو رو به رو بدون بوسه، بدون حرف نرو این بار. بیهوده بی تو گذشت اون همه روز و ماه و سال. برگرد ببین منو، رگ بدون بوسه نرو این بار. ممنون. به پایان برنامه رسیدیم. امیدوارم که این برنامه مورد توجهتون قرار گرفته باشه. اگر برنامه رو به صورت آنلاین می‌خواید تماشا بفرمایید، یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام از MBC پرژیا در خدمت شماست. اگر ویدیوهای پشت صحنه یا ویدیوهای متفرقه رو میخواین تماشا بکنید، کانال یوتیوب من میتونید سر بزنید، سابسکرایب کنید و ویدیوها رو ببینید. و در رابطه با برنامه امشب مهمون عزیزمون یا هر موضوع دیگه‌ای میتونید در رابطه با اون موضوعات زیر پست مربوط به برنامه امشب که توی پیج من و پیج شادی جان عکسش رو منتشر میکنیم، پست میکنیم، میتونید اون زیر نظرتون رو بنویسید. دم همگی. ممنون. شب